تا آخرین لحظه فکر میکردم برنده‌ام، ولی یهو همه چی به هم خورد. اگه مزایده میخوای الان وقتشه. همیشه دنبال یه بازی تایل پلیسمنت راحت و آروم بودم. بورد گیم باکس. سلام، من محمود هستم و شما خوش اومدید به بورد گیم باکس. امروز با ریباکس یک بازی بسیار زیبا در خدمتتون هستم. بازی آرت سوسایتی. این بازی در سال 2023 توسط میچ والاس طراحی شد و تیم تصویرسازی اون شامل 6 نفر میشه که میتونید اسامیشون رو در سایت بورد گیم گیک ببینید. در لحظه‌ای که ویدیو ضبط میشه رنک اورال بازی 1310 هست و در دسته فامیلی 329. همینطور امتیاز 7.6 رو داره و سختی 1.83 از 5. در این بازی شما در نقش مجموعه داران هنری به دنبال خرید نقاشی هستید برای گالریتون. مزایده‌های مختلف برگزار میشه و شما نقاشی‌هایی رو می‌خرید. ولی نقاشی‌هایی که فروش نمیره به موزه سپرده میشه و قاعدتاً ارزش بسیار بالایی پیدا میکنه. پس باید در انتخاب نقاشی‌ها اونقدر دقیق باشید که در انتهای بازی ارزشمندترین گالری و ارزشمندترین مجموعه رو داشته باشید. این بازی مورد علاقه مرا پرستوه و یک تایل پلیسمنت هست که تا آخرین لحظه بازی شما اصلاً فکر نمی‌کنید کی ممکنه برنده بازی باشه. بریم ببینیم داخل باکس بازی چه چیزایی هست. بورد گیم باکس. بریم سراغ باکس آرت سوسایتی. این ویدیو ریباکسه، ولی خب ما برای این چاقو هزینه کردیم و بنابراین من این چاقو رو باز میکنم و میذارم کنار که به حسرت این چاقو هم در ویدیو حضور داشته باشه. جعبه آرت سوسایتی یک جعبه خیلی زیباست و یک فرق شاید جذابی با بقیه باکس ها داره، اونم اینه که این باکس دربش دولایی است. این قاب ها در لایه بیرونی در هستن و این نقاشی ها در لایه زیری و همونطور که میبینید یه ترکیب خیلی خیلی زیبا به صورت دولایه از نقاشی ها و قاب هاشون ایجاد کردن. در قسمت بالایی این باکس نوشته آرت سوسایتی رو میبینیم. بازی مخصوص 2 تا 4 نفره هست، زمان 30 تا 60 دقیقه و برای بالای 10 سال که البته حداقل در بازی 2 نفره فکر میکنم زمان کمتری از این صرف بشه. همینطور همین نوشته رو در پایین باکس هم داریم. در سمت چپ باکس این نقش رو داریم و در سمت راست باکس هم این نقش رو. و البته که در پشت باکس توضیحاتی در مورد کامپوننت و طریقه بازی. خب بریم که درب باکس آرت سوسایتی رو باز کنیم ببینیم که داخلش چه خبر. داخل درب باکس آرت سوسایتی این نقش رو داریم که البته این همون لایه هست که این نقاشی ها روش چاپ شده و داخل درب چسبیده. بعد از اون میریم سراغ این 4 تا پلیر اید که داخل بازی استفاده میشن. نوبت ها رو توش نوشته، قوانین ابتدایی رو توش نوشته و طریق امتیازگیری رو. یک دفترچه از محصولات دیگه تولید کننده و رولبوک بازی. رولبوک بازی بسیار کم حجم و خیلی ساده طراحی شده و خیلی زیباست. در واقع میتونم بگم همه قطعات بازی به شدت زیبا هستن. همین 8 صفحه و بازی هم خیلی خیلی راحت است. بعد از اون میرسیم به بورد امتیاز شماری که در واقع توی این بورد هم امتیاز شماری انجام میشه در انتهای بازی و هم ارزش گذاری تابلوها و دسته‌بندی اونها مشخص میشه. این بورد تک‌لایه است و در پشتش آرت اصلی این بازی کار شده. جنس بسیار خوبی داره. فقط این بازی زائده های در واقع کاردبورد داره که همچنان بعد از مدتی که ما از این بازی استفاده کردیم و اون رو بازی کردیم همچنان این زائده ها هستن، ولی کیفیت فوق العاده عالی داره و یک بافت بسیار ریزی هم روش هست، صاف نیست. میرسیم به بورد بازیکن ها که 4 تا بورد هست. در پشت همگی باز همین تصویر رو دارن، فقط این آیکون پشت تفاوت داره. اجازه بدید من 4 تا بورد رو در پشت به شما نشون بدم. یکیش این هست، هر آیکون مخصوص یک بازیکنه. دیگری اینه، سومی و همین که اول دیدیم. خب اگر بوردها رو بخوایم دقیق تر ببینیم، جنس بورد خیلی ضخیم نیست ولی کاملا قابل قبول هست. روی بورد این ساعت هایی که شما میبینید حالت برجسته هستن، نقطه های برجسته هستن
و 4 تا کاراکتر مختلف داخل این هست که در واقع اینها اسیستانت شما هستن در گالریتون. یک خط دیدی اینجا هست که در این خط دید یک شیوه امتیازگیری متفاوت به وجود میاد. در این دوتا خونه ای که ستاره داره در واقع بازی، اولین تایل بازی بعد از اونجا شروع بشه و همینطور شما میتونید از اسیستانتتون بخواید یکی از تابلوهایی رو که خریداری کردید رو به صورت موقت نگه داره که شما در دورهای بعدی از اون استفاده کنید برای گالریتون. در 4 گوشه این پلی بورد -2 ذکر شده که اگر تا پایان بازی این خونه ها پر نشه به ازای هر کدومشون 2 امتیاز کسب میشه از مجموع امتیازتون. پلی بورد بعدی پلی بورد سوم و پلی بورد 4. خب میرسیم به ارگانایزر داخل باکس که بسیار کمک میکنه در هنگام بازی به شما و قطعات رو کامل از هم دیگه جدا میکنه. من میخوام که این قطعات رو بیارم بیرون، یه سری از قطعه ها رو به شما نشون بدم و در ادامه تابلوها رو با هم تک تک مرور میکنیم و چک میکنیم. خب من باکس رو فعلا میذارم کنار و یه خورده نزدیک شیم. چند تا شماره شما اینجا دارید که در واقع دسته‌بندی ارزش تابلوهاتون هست و البته این ارزش که میگم فقط یک دسته‌بندی است. 3 4 5 6 7 8 و 9 فقط یک دسته‌بندی است، به معنی اینکه دسته هایی که در واقع توی بازی وجود داره و شما میتونید ازش استفاده بکنید، وگرنه ارزش تابلوها به نحو دیگری مشخص خواهد شد. ما امتیاز شمار هر کدوم از بازیکن‌ها رو داریم که این امتیاز شمار 2 تا هست. در ابتدا این سمت هست، بعد میشه 50 100 و 150. در چند تا نقش مختلف هم هستین. من 2 تا رو بذارم اینجا و 2 تا رو هم بذارم این سمت برای اینکه شما واضح تر ببینید. و 4می. همینطور من اینا رو دیگه بردارم که بتونم بقیه رو بگم به شما. این هم نشان هر کدوم از بازیکن ها هست. اگر شما در انتهای بازی تمام در واقع قابتون رو پر کرده باشید 5 امتیاز اضافه تر میگیرید که میتونید با برگردوندن این تایل ها اون رو نشون بدید. و همینطور 4 دسته در بازی وجود داره، 4 دسته نقاشی ها که طبیعت پیژان هست، منظره هست، فضای شهری هست و پورتره. خب این از این قسمت کار. بریم سراغ این تایل های امتیاز اضافه، تایل های شیلد که امتیازهای مختلفی هستند. در طول بازی شما به دلایل مختلف و با طریقه های مختلف میتونید این تایل ها رو پیدا کنید، در واقع به دست بیارید و توی مجموعتون استفاده کنید. اینها نقش های مختلفی دارن که نقوشش خیلی مهم نیست، ولی اینکه آیا 2 تا سپر دارن یا 3 تا یا 1 دونه میتونن به شما کمک کنن برای اینکه فضاهای خالی رو در واقع گالریتون پر بکنید. این مجموعه هست که شما میتونید استفاده بکنید. در واقع فضاهای خالی که با هیچ کدوم از تایل ها پر نمیشن میتونه به این ترتیب پر بشه. بیایم مجددا داخل باکس رو ببینیم تا من دونه دونه اینها رو با شما به اشتراک بذارم. خب یک سری برگه اینجا هست. این برگه ها در واقع برای اون مزایده استفاده میشه. به تعداد بازیکن ها در واقع در 4 رنگ مختلف برگه های مزایده وجود داره. 4 تا برگه مزایده اولیه وجود داره که در واقع در ابتدای بازی این 4 تا بین بازیکنان تقسیم میشه و یه جورایی تصمیم گرفته میشه که کدوم بازیکن در ابتدا شروع کنه بازی رو. هر کدوم که شروع کردن این چکش در اختیارش قرار میگیره و این در واقع نشانه بازیکن فعال هست یا بازیکنی که در واقع داره دور رو میچرخونه و در واقع مزایده دست اون بازیکن هست در اون دور. و بعد برای هر کدوم از بازیکن ها از 1 تا 20 این برگه های مزایده اینجا هست
این برگه ها هر کدوم از بازیکن ها تصمیم میگیرن چه عددی رو میخوان در مزایده در واقع بذارن و در یک آن همه رو میشه و عددی که بزرگتر هست اون دور مزایده رو برنده میشه و میتونه اولین تابلو رو انتخاب کنه. همینطور 4 تابلو ابتدایی وجود داره در بازی که بازی با اینها شروع میشه. در پشتشون یک ستاره داره. نقوشش رو اگر بخوایم با هم ببینیم این 4 تا نقش رو داره. این 4 تا تابلو هم رندوم بین بازیکن‌ها تقسیم میشه و بعد هر کدوم از بازیکن‌ها اون تابلو رو در برد خودش قرار میده. همونطور که میبینید قاب‌های تابلوها با هم متفاوت هست و این قاب‌ها در نوع چیدمان تاثیر داره. اگر شما قاب‌های همشکل رو کنار هم دیگه قرار بدید امتیاز بیشتری خواهید گرفت، ولی به شرط اینکه از دسته‌های متفاوتی باشن. یعنی اگر شما 2 تا قاب با همین فرم رو کنار هم دیگه قرار بدید، یکیشون مربوط به فضای شهری باشه و یکیشون پورتره، به ازای اون از همون تایل‌های شیلد دریافت می‌کنید. ولی اگر که هر دو در واقع مثلا فضای شهری باشن، در انتهای بازی اون 2 تا فضای شهری شمرده نخواهند شد. خب اینم از تایل‌های اولیه. بریم سراغ این که این تایل ها رو من دونه دونه به شما نشون بدم. از در واقع کوچکترین تایل ها شروع میکنم، تایل های 3 و سعی میکنم که در واقع به این ترتیب به شما نشون بدم. تابلوهای نقاشی بسیار زیبایی هست. خیلی بازی زیبایی هست. همه تابلوهای نقاشی، خب قاعدتاً آثار هنری هست، همگی زیبا و در طول بازی هم شما این زیبایی رو در واقع کاملا میتونید مشاهده کنید. یه دونه افتاد، دوباره بیارم اینجا که شما بتونید ببینیدش. این تابلوهای 2 در 1 هستن در واقع که شما میتونید توی بازی استفاده بکنید. اینا رو بذاریم کنار. بریم سراغ تایل های 4 که تایل های 3 در 1 هستند و حالا من یه خود کمتر اینها رو بذارم که شما راحت تر بتونید ببینید. میبینید که دسته های مختلف هستن و قاب هم همونطور که گفتم با هم متفاوت. دسته بعدی رو با هم ببینیم. من میتونم در 2 ردیف اینا رو بذارم، ظاهرا بر میشه. و آخرین تایل 3 در 1 شماره 4. بعد از اون باید بریم سراغ تایل های 2 در 2 که به صورت لندسکیپ یا افقی هستند. همونطور که میبینید. دسته اول، دسته دوم و تایل های 2 در واقع 3 در 2 شماره 5 که تایل های بزرگتری هستند. من 4 تاش رو در ابتدا نشونتون میدم. در هنگام بازی وقتی که این تایل ها کنار هم دیگه قرار میگیره تصویر بسیار بسیار زیبایی رو خلق میکنه که کاملا مثل یک دیوار گالری هست که آثار مختلف روش جا گرفته. و این هم دسته آخر تایل های 2 در 3. خب بریم سراغ تایل های 4 در 2 6 در واقع شماره 6. این 3 تا هستن. و اگر که بخوام اینا رو کنار هم دیگه بذارم که بتونم تعداد بیشتر رو به شما نشون بدم، باید به این ترتیب به شما نشون بدم. خیلی زیبا هستن.
تایل های 5x2 که عدد 7 رو دارن. میایم سراغ تایل های افقی باز اینا 3x2 هستن. من میخوام سعی کنم که تعداد بیشتری تایل رو به شما نشون بدم اگر که امکانش باشه. خب از پایین با هم ببینیم. این هم از این قسمت. تایل های شماره 6 که 3x3 هستند. تایل ها افقی هستند. دسته دوم. و دسته آخر. ارگانایزر بازی خیلی کمک میکنه به جریان بازی و سرعتی که در بازی حفظ میشه. تایل های شماره 7 که 3x4 هستند. و این گربه خیلی با نمک که شما میبینید. یک حالت مخملی داره و همینطور که ببینید شماره ها روش نوشته شده و به راحتی میشه این باکس رو دوباره ارگانایز کرد. شماره 8 که 3x5 هستن. دسته اول و دسته دوم. قاعدتا هرچی تعداد میره بالاتر، در واقع شماره ها هرچی میره بالاتر تعداد کمتر میشه. تایل های شماره 6 که 3x6 هستن اینها. من یک توضیح در مورد رطوبتگیر بدم. من همیشه این رطوبتگیر رو داخل بازی ها نگه میدارم به این دلیل که خیلی کمک میکنه به اینکه اعوجاج پیدا نکنه مقواها یا کاربردهایی که توی بازی هست و پیشنهادم اینه که شما هم حتما این رطوبتگیرها رو نگه دارید و یا حتی رطوبتگیرهای اضافه تر داخل باکس بازیتون بذارید. کاشی های 4x3 شماره 7. شماره 8 4x4. من این تابلو رو خیلی دوست دارم. خیلی تابلو زیبایی هست. شماره 8 که 5x3 هست. و سری دوم این تابلو. و در انتها شماره 9 که 5x4 هست. در واقع میشه گفت بزرگترین تایل بازی هست. تایل دوم، تایل سوم و تایل چهارم. و این از همه تایل های آرت سوسایتی که من فکر نمی کنم هیچ کدوم از ویدیو آنباکس همه این تایل ها رو نشون داده باشن. این هم یه نمای کلی از ارگانایزر داخل باکس که خیلی ارگانایزر ساده و بکاری هست. و این هم از درب بازی آرت سوسایتی. امیدوارم که از ریباکس این بازی خوشتون اومده باشه
نظراتتون رو برای ما بنویسید و اگر این بازی رو بازی کردید یا قصد خریدش رو دارید به ما بگید. مثل همیشه خوب باشید. امروز با ریباکس یک بازی بسیار زیبا با امروز با ریباکس یک بازی سریع رفتم سراغ باکس. شما در این بازی در نقش مجموعه داران به دنبال مجموعه داران هنری به دنبال مجموعه داران هنری